خب امروز روز تکنولوژی هوش مصنوعی اون چیز جدیدی هست که سهم بازارها رو تسخیر کرده. دلیلش هم مشخصه. ماهیت خودمختاری که این فناوری‌های جدید دارند و بزرگی و پیچیدگی و سرعتی که اینا دارن کلاً میتونن که بیان و کامل صنعت ارزهای دیجیتال رو دوباره شکل بدن. توی این ویدیو میخوام 3 از بزرگترین پلتفرم‌های هوش مصنوعی رو و نحوهی رو که میتونن به شکل بهتر یا بدتر ارزهای دیجیتال رو تغییر بدن به شما بگم. اینجا کانال کریپتو لف توه و با ما تا انتها همراه باشید تا بفهمید چطور میتونید پلتفرم هوش مصنوعی بعدی رو که میتونه سبد سرمایه‌گذاری شما رو تا بی‌نهایت بالا ببره بهتون بگم. در نظر داشته باشید که مطالب این ویدیو مشاوره مالی نیستش و تنها برای راهنمایی شما در این حوزه جذاب و پرطرفدار و کلا این ویدیو خیلی میتونه برای افرادی که با هوش مصنوعی سر و کار دارن به طور کلی و عمومی و کریپتوکارنسی ها فعالن جذاب باشه. پس بمون با ما. خوشم میاد. بیاید یه نگاهی بندازیم به این موج هوش مصنوعی که چند وقتی هستش وارد بطن زندگی ما شده و اون رو از تصورات رایجی که از فیلم‌های ترمیناتوری قبلا کسب کردیم یه کوچولو جدا شد. در نوامبر سال 2022 بود که اوپن ای آی چت جی پی تی رو و احتمال اینکه از چت جی پی تی هم استفاده کرده باشید خب خیلی بالاست. احتمالاً میدونید که استفاده ازش خیلی ساده و راحته و یه حسی به آدم میده که انگار آدم داره با یه دوست قدیمی صحبت میکنه و میتونی هر سوالی که میخوای ازش بپرسی و پاسخش رو این یک دوست خوب بهت میده. این دقیقاً اون رازیه که باعث شد چت جی پی تی به سریع‌ترین برنامه در حال رشد تاریخ تبدیل شه. اما خب حالا دقیقاً چت جی پی تی چی هست؟ اینجا جاییه که مسائل یه کوچولو فنی میشن، پس یه 2 دقیقه خوب حواستو جمع کن. چت جی پی تی مخفف جنراتیو پری تریند ترانسفورمر که یک زبان بزرگ هست که اساساً یه نرم افزار یادگیری ماشینیه که یاد گرفته با حجم زیادی از داده‌ها نحوه پاسخگویی خودش رو تنظیم کنه. در سال 2008 که تازه اولین نسخه ازش اومد توی بازار، زمان کوتاهی تا الان سپری شده ولی توی همین مدت زمان کوتاه کلی نسخه‌های مختلفی ازش رو همه جا گرفته و برای همین لغت سریع‌ترین برنامه در حال رشد تاریخ رو گرفته. این نوع از چت بات ها 2 مدل دارن. یه سریاشون مدل نوع 1 هستند. این نوع یکی‌ها نیاز به تنظیم توسط انسان‌ها دارند. نیاز دارن که انسان‌ها باشون تعامل برقرار کنن و خودشون نمیتونن که با هوش مصنوعی یا دیگه تعامل داشته باشن. یه مدل نسخه 2 هم اینها دارن که نگم براتون. اینا خودشون میتونن برن با هوش مصنوعی های دیگه تعامل داشته باشن، یعنی یه گام جلوتر رفتن و عملا نیازی به دستورات انسان ندارن و به صورت خودکار میتونن عمل کنن و میتونن با هم دیگه وصل شند و کارایی کنن که تو مخیله هیچ کدوممون نمیگنجه. برای همین بهش یه میخکوب بده، اصلا نمیدونم میخکوب اصلا وجود داره یا نه، بهت یه کشتی قاره پیمای مدل 735 میده که میتونی بری توش و با اسفنجی همبرگر بخوری، باور کن. و این قابلیت هایی که این داره میتونه دنیایی از امکانات رو باز کنه، البته به شرطی که نگران بردگی انسان‌ها توسط ارباب‌های جدید هوش مصنوعی نباشید و کلاً هوش مصنوعی میتونه توی خودکارسازی انواع کارها ابزار قدرتمندی باشه. به عنوان مثال در حوزه سلامتی میتونن سوابق بهداشتی رو تحلیل کنن و به پزشکا بهترین راه درمان رو پیشنهاد بدن، یا مثلا به کشاورزا میتونن در تعیین شرایط مناسب برای کشت محصول کمک کنن، یا نقش‌های خدمات به مشتری رو بیان و انجام بدن. اما وقتی صحبت از ارزهای دیجیتال میشه اینجاست که هوش مصنوعی ممکنه واقعاً بازی رو عوض کنه، چون پتانسیل اینو دارن که هر گوشه صنعت بلاکچینی رو بخوان تغییر بدن. میتونن خودشون قرارداد هوشمند درست کنن، خودشون میتونن NFT بسازن، میتونن صاحب سهم و سهام توی بازار ارزها بشن، میتونن اصلا ترید کنن و بیان مدیر سرمایه‌اش هم درست انجام و خیلی کارهای بیشتری. یعنی وقتی که خود ارزهای دیجیتال هم یه چیز دیجیتاله دیگه خوراک هوش مصنوعیه، انگار که دست سالمه الان دست هوش مصنوعیه این وسط. پس بیاید 3 از بزرگترین آینده‌داران مارکت هوش مصنوعی رو میخوام بهتون اینجا بگم و از نزدیک نگاهی بهشون بندازیم که ببینیم چه جوریه. اما قبل از این که ادامه بدیم، اگه تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم دکمه لایک و سابسکرایب رو بزنید تا ویدیوهای بعدی ما رو هم از دست ندید. پس بیاید با AI60Z شروع کنیم. اولین پلتفرم هوش مصنوعی که میتونه واقعا پرسود باشه
این پروژه‌ای که در ماه اکتبر گذشته بر روی سولانا راه اندازی شد. این اولی یه نوع میم کوین، یه نوع میم کوین از یه شرکت واقعی به اسم A60Z که یه شرکت سرمایه‌گذاری خطرپذیر معروف تو سیلیکون ولی. ولی این میم کوین که یه پلتفرم هوش مصنوعی اومده از روی این شرکت این پروژه رو ساخته. حتی توش یه کاراکتر هم داره به اسم مدیر عامل خود اون شرکت واقعیه به اسم مارک ای اندرسون که داره ادای اون یارو رو در میاره. ببین چه کارایی میتونن بکنن هوش مصنوعی. و میاد چیکار میکنه؟ این کاراکتره با این هوش مصنوعی میاد و خودش خودکار، خب اونم یه شرکت سرمایه‌گذاری خطرپذیر معروف سیلیکون ولی بود دیگه، اینم خودش میاد خودکار تصمیم میگیره که جای سرمایه‌گذاری بکنه یا نکنه. که این ویژگی‌ها این شرکت رو به اولین شرکت سرمایه‌گذاری خطرپذیر هوش مصنوعی تبدیل می‌کنه. و نکته اینجاست که این هیچ ربطی به اون شرکت واقعی نداره. اون مدیر عامل هم یکی دیگه است، ولی اومده خود آقای مارک اندرسون توی توییترش اومده جداگونه اعلام کرده و این قضیه رو به رسمیت شناخته و دیگه چیز دیگه ای نیومده زیاد جدیش کنه و اصلا اونجوری کاری به کارش نداشته. احتمالاً براش جالب بوده چون خودش هم توی زمینه هوش مصنوعی یه پروژه دیگه رو داره کار میکنه به اسم ترمینال آف توروس و خودش هم یه میم کوین رو پامپ کرده به اسم جوسیاس ماکسیموس و خلاصه که اینجوری. این AI60Z چیکار میکنه؟ ببین قبلا این شرکتایی که توی مثلا سیلیکون ولی بودند اینا شرکتایی بودن که کاملا میومدن به صورت خصوصی با یه سری فقط آدم‌های پولدار کار میکردن. اما این شرکت این امکان رو فراهم کرده که هر کسی بتونه بیاد و روی توکن‌های پروژه‌هاش سرمایه‌گذاری کنه. بعد این آقای ای مارک میاد و پولا رو برمی‌داره، میره سرمایه‌گذاری میکنه، بعد سود حاصل رو میاد و بین سرمایه‌گذارها توزیع میکنه. و این توکن ها به نوعی سهم شما از خود شرکت هم هست و سهام بین افرادی که این توکن رو دارن پخش میشه و حتی اونایی هم که توکن های بیشتری دارند میتونن توی نظرسنجی ها بیان و روی تصمیمات شرکت اثر بذارن و اون سودی هم که این هوش مصنوعی میاد و به دست میاره کلا بین همه به صورت مساوی پخش میشه. کلا این مارک ای میاد و بدون اینکه خودش احساساتش درگیر بشه میتونه حتی احساسات بازار رو بسنجه، موقعیت‌ها رو میاد گیر میاره و توشون سرمایه‌گذاری کنه. از جهت تحلیل بنیادی این پلتفرم 1 میلیارد دلار عرضه داشته. با اینکه امکان عرضه باز هم براش وجود داره، اما اومده و پروژه تعهد داده برای اینکه به نفع کسایی که توش مشارکت دارن کار کنه دیگه توکن جدیدی نگذار کنه. و از اونجایی هم که بالاخره حرف هوش مصنوعی سنده، احتمال اینکه کسی تو تصمیمش دخالت کنه که وجود نداره. هدف این پروژه اینه که یک اصطلاحاً پارودی یا یه آواتار بزرگی از مجموعه واقعی A60Z باشه. و در واقع هدف اون این هستش که بیاد و توی عصر هوش مصنوعی تعریف جدیدی از شرکت‌های سرمایه‌گذاری خطرپذیر بیاد و اومده و یک جامعه خیلی پویایی رو تونست که ایجاد کنه و سرمایه‌گذارا رو به سمت خودش جذب کرد و یک رشد بی‌سابقه‌ای رو تجربه کرد که اومد و در اکتبر با ارزش بازار اولیه $70,000 راه اندازی شد و در عرض یک روز ارزش بازار اون به بیش از $80 میلیون رسید. یعنی بازگشت سرمایه بیش از 1100 برابری. این ای مارک که پشت میز این پلتفرم نشسته خودش توسط یه مغز هوش مصنوعی به نام الیزا میاد و کار میکنه که اصلا کارش اینه که بیاد و کلاً جستجو کنه توی دیجیتال و بیاد و استراتژی سرمایه‌گذاری ایجاد کنه. یه سری پلتفرم‌های برای آینده هم این مجموعه ارائه داده که میخوان روی سولانا بیان و از فریم ورک الیزا استفاده کنن و کلا کارشون رو میخوان که حسابی گسترش بده. و دیگر برنامه‌هایی که دارن هم میشه به شرکت‌های استراتژیک بهتر، گسترش اکوسیستم، اجازه دادن به اعضای جامعه برای بازاریابی و تایید پروژه‌ها، بهبود توکن سازی و خرید و سوزوندن توکن ها اشاره کرد. در مورد چالش‌هایی که AI60Z ممکن با اونها روبرو بشه، خب یکی از بزرگترین اونها وابستگیش به هوش مصنوعیه. چون بالاخره هوش مصنوعی بعضی وقتا ممکنه که یک اشتباهی بکنه و این قضیه میتونه که به ضرر مصرف کننده ها تموم شه. همچنین هم یه سری نگرانی‌های قانونی رو این اول راه ما باید برای این مجموعه در نظر بگیریم چون هنوز نظارت‌های قانونی در حال توسعه هست. حالا بریم سراغ دومین پروژه هوش مصنوعی بزرگ و مهممون AIXBT که از طریق پروتکل معروف ویرچوال بلاک چین اومده و توی لایه دومش به نام بیس راه اندازی شد. این پلتفرم هم خودش قادر به شکل خودمختار بیاد و داده‌ها رو بررسی کنه، بازار رو تحلیل کنه توی کریپتوکارنسی‌ها و اصلا از روی چی ساخته شده، چه الگویی داره. فکر کن شبیه یه پسر نوجوان خوره کریپتو اومدن اینو پایه‌گذاری کردن و ساختنش که میاد کامل کریپتو رو بررسی میکنه، تحلیل تکنیکال میکنه، وضعیت سوشال میدیای اون مجموعه رو میسنجه، اخبارش رو بررسی میکنه، فاندامنتالش رو میسنجه و کار دومی که میکنه اینه که میاد و کلا داده ها رو میسنجه. یعنی فرصت ها و ریسک های بالقوه اون مارکت رو شناسایی میکنه، بعد میاد اولویت بندی میکنه و میاد باز دوباره توی یک لایه دیگه‌ای میسنجه که در آینده ممکنه که چه اتفاقاتی بیفته و
رفتارها رو پیش بینی میکنه، تهش میاد و اون اولویت بهتره رو برای سرمایه گذاری کردن انتخاب میکنه. یعنی قادره که خودش به صورت خودمختار بیاد همه اینا رو تحلیل کنه و سناریو برای خودش تنظیم کنه و مدیریت سرمایه کنه و حتی ترید انجام بده و اینجور کارا. یعنی دیگه چی از این بهتر؟ اسمش هم از این قضیه اومده که AIXBT، یعنی اون X رو در نظر بگیر. مثلا یعنی X هر کشوری یا هر جایی میتونه باشه، یعنی مربوط به یه جای خاص نیست. BT هم که مخفف بیت کوین. پس ببین دیگه این چه پلتفرم خاص و قویه. یعنی ببین میتونه که به عنوان یک خوله کریپتوکارنسیایی که میاد همه اینا رو تحلیل کنه، همه کاری هم بلده. از اون طرف میره همه این اطلاعات رو توی سیستم یادگیری ماشینی خودش پیش بینی میکنه، انتظاراتی که جامعه ممکن نشون بده و بازخوردهای جامعه رو، همه اینا رو میاد قشنگ بررسی میکنه. اونم با چه سرعتی، با دسته‌بندی و اینجور چیزا. و اگه شما بری توی پلتفرم X AIXBT رو دنبال کنی، میبینی که اونجا میاد یه سری پیش بینی‌هایی هم مثلا بهت به صورت محدودتر میده. برای همینه که 300,000 تا دنبال کننده توی تایم کوتاهی اومده به دست آورد و ارزش بازار توکنش در کمتر از یک ماه به بیش از 200 میلیون دلار رسید. در کنار اون AIXBT یه ترمینال داره که یه مجموعه از ابزارهای تحلیلی پیشرفته میاد و در اختیار کاربرهاش میده و کاربرهاش میتونن با استفاده از این ترمینال سوالهای نامحدودی رو ازش بپرسن و پاسخهای خیلی جامع‌تری رو دریافت کنن و از آخرین روندهای بازار کاملا بهره مند شن. و از اون طرف میتونن که یه سری ابزارهای خیلی خوب برای اینکه بیان نمودارها رو ساده سازی کنن و اونها رو بتونن بفهمن بهشون ارائه بدن. اما یه نکته وجود داره، شما برای اینکه این امکانات رو بتونید که ازش استفاده کنید باید 600,000 تا توکن AIXBT داشته باشی که یه چیزی در حدود 250,000 دلار خرج میشه. برای همین اگه که یه نهنگی چیزی نباشید احتمالاً نتونید زیاد این امکانات رو داشته باشید. از اون طرف هولوش 1 میلیارد واحد عرضه داشته که 866 میلیون واحدش در گردش و به دوباره مخاطباش حقوق مالکیتی رو اهدا میکنه. این پلتفرم هم یه سری باگ های ریزی رو داشته، مثل اینکه یه پیش‌بینی اومد ارائه داد برای FTX، گفتش که این مثلا ظرف 60 روز آینده میاد و 16 میلیارد دلار به طلبکارانش پرداخت میکنه، در صورتی که برنامه FTX این بودش که 13 میلیارد دلار بیاد و پرداخت کنه. اون هم قرار بوده که ظرف 16 روز این کارو اجرایی کنه تازه. برای همین این خطاهای لپی رو این هوش مصنوعی توشون ارور داده و از اون طرف خودش هم اومده اعتراف کرده که میاد و کلا به روایت‌ها و هایپ‌های جدید، یعنی موج‌های خبری بیشتر توجه میکنه تا بره مثلا اون برگ سفید اون شرکت رو بخواد که مطالعه کنه. اینم از نقطه ضعف این. سومین هوش مصنوعی آینده داری که میخوام بهتون معرفی کنم اسمش هست زیرو برو، که این یکی واقعا خیلی جالب. یک پلتفرم خلق محتوای چند زنجیره‌ای که توسط یک مدیر عاملی که این خودش هم مدرک روانشناسی داره هم مدرک علوم کامپیوتر داره به اسم آقای جفیو تأسیس شد. که خب یه ترکیب جالبیه دیگه، این روانشناسی کامپیوتر داره، این پلتفرم هم کلا تو کار تولید محتوا اومده بر روی پلتفرم سولانا ساخته شده و یه ویژگی‌های خیلی خاصی داره که این قضیه رو خیلی منحصر به فردش می‌کنه و ایشون میتونه که به صورت خودکار و خودمختار بیاد و بخواد که تولید محتوای چند زنجیره‌ای انجام بده. از اون طرف اومده از یک ویژگی استفاده کرده به اسم سیستم جلوگیری از فروپاشی مدل که میاد چیکار میکنه؟ این امکان رو به این هوش مصنوعی میده که به آخرین اطلاعات و داده ها دسترسی داشته باشه و بتونه که خودش رو آپدیت بکنه و جلوگیری کنه از اینکه بخواد بیاد و بعد از یه مدت زمانی هی محتوای تکراری درست کنه یا از داده‌های قدیمی فقط بیاد استفاده کنه. این مشکل رو پس این تونسته که بیاد و بگیره که این خودش خیلی مهم. این میتونه خودش رو بهبود بده و بیاد به یه سری اطلاعات جدید و مناسب وصل بشه و از آخرین اطلاعات بیاد چیزای جدید مناسب طبع الان جامعه و اینجور چیزا درست کنه با استفاده از اون داده گسترده‌ای که این پروتکل داره. یعنی کلا خوراک کارهای خلاقانه است، مثل یک هنرمند. و یک کدی توی این پروژه هست به اسم فری بیسینگ که با این کد این عزیزمون میتونه هرچی محدودیت هست و زیر پا بذاره تا به خلاقیت بدون محدودیت دست پیدا کنه. این موضوع یه جوری شبیه یه چیزی مثل هوش مصنوعی کوانتومی میکنه قضیه رو که یه جوری ترسناکه. یعنی چی آخه بدون محدودیت؟ یعنی شما یادتون باشه اگه دنیا خواستش یه وقتی توسط ربات‌ها تسخیر بشه، شما به ریشش رو از همین زیرو برو پیدا کنید یا آخر این سازنده‌ای ببینید. و در رابطه با کلا روال کاری که این پلتفرم میتونه ارائه بده، آقای جفیو اومده یه مقاله کامل نوشته درباره اون کاری که این میتونه بکنه. اسمش رو گذاشته هایپر استیشن. هایپر استیشن یعنی چی؟ یه چیز شبیه دروغه. یعنی اگه ما بیایم یه چیزی که از نظر فنی واقعی نیست رو فکر کنیم بهش رو باور داشته باشیم، این عملاً میشه یه چیز واقعی و این کاریه که این هوش مصنوعی میتونه که انجام بده. و اومده و این مدیر عامل گفته که
این هوش مصنوعی میتونه با این ویژگی بیاد و یه تاثیر خیلی زیادی رو روی جامعه داشته باشه. بعد گفته که خیالتون راحت باشه، اصلا هیچ آدمی تو کار این ربات دخالت نمیکنه، فقط خود این ربات تصمیم میگیره و اگه احیانا یه آدمی بخواد بیاد تو کار این ربات یه تعاملی داشته باشه، تنها کاری که اون میکنه اینه که چک بکنه که هیچ آدمی تو کار این ربات دخالت میکنه یا نمیکنه. این در این حد. و این ربات اومده سریع یه توکن به اسم خودش ساخته، اون رو اندازی کرد. بعد اومده یه آهنگی رو توی اسپاتیفای میکس کرده ساخته. بعد اومده یک توکن سهام مایع توی سولانا رو اندازی کرده و یه سری شرکت ها با پروتکل‌های مختلف وامدهی و اینجور چیزا رو اندازی کرده که همه این کارا رو یه تیم کامل هم خیلی سخت میتونه که بهش نزدیک شه. و پلن‌های اقتصادی خوبی هم توی مجموعه‌اش اومده و رعایت کرده که میتونه مثلا بیاد و NFT رو بخره و بفروشه و یه سری پاداش به اعضای فعال جامعه‌اش بده و یه سری ویژگی‌های پریمیوم بهشون بده و از اون طرف هم برای قضیه حاکمیت و سهام‌گذاری هم اون کارای مناسب انجام داده. در آینده هم زیبرو قرار هستش که به ماهیت خودمختار خودش پایبند باشه و میخواد که بیاد و کلاً توی زمینه تولیدهای محتوای خلاق یه سری همکاری‌ها با هنرمندهای انسانی هم داشته باشه و اون کارشو گسترش بده. یعنی دیگه ما باید که فقط دست به دعا باشیم که این عزیزمون تا ابد فقط روی پروژه‌های خلاق متمرکز بمونه و نخواد که دست به عمل خلاقانه دیگه بزنه. خب همینطوری که می‌بینید این هوش مصنوعی‌ها میتونن نقش موثری رو توی صنعت کریپتوکارنسی ها داشته باشه و میتونن که یه سری فرصت‌های خوبی رو برای ما ایجاد کنن که ما بخوایم توی سبدمون داشته باشیم و یه مزیتی رو برای ما مخصوصا توی این زمان ایجاد کنن. بزرگترین مزیت و دلیلی که این هوش مصنوعی‌ها دارند اینه که اینا میتونن که توی زمان خیلی صرفه‌جویی کنن. خب همینطور که میدونید یه ضرب المثل قدیمی ما داریم که میگه که ارزش زمان از طلا هم بالاتر و سرمایه‌گذارها میتونن از هوش مصنوعی برای تصمیم‌گیری‌های بدون تاثیر احساسات مثل ترس و طمع و تردید و اینا استفاده کنن و در واقع میشه که باهاش راحت از شر ترس کلاً در امان بمونن و کامل میتونن که پورتفولیوی شما رو به صورت اتوماتیک اداره کنند و بدون اشکال بیان و مدیریتش کنه. و کلا یه ویژگی که خود هوش مصنوعی رو متمایز میکنه اینه که میتونه خیلی خوب و با دقت بیاد و چیزهای مختلف رو محاسبه کنه. یعنی جلوی خیلی از خطاهای امنیتی رو بیاد و بگیره، بیاد و زنجیره‌های مشخص رو بهبود بده، بیاد و کامل اون سیستم رو دیباگ کنه و اون رو خیلی ارتقاش بده که این کارا رو حداقل توی بعد نظری ما می‌دونیم که میتونه که بکنه. پس برای همین برای شرکت‌ها واقعا هوش مصنوعی میتونه که خیلی مفید باشه. یعنی راحت میتونه که بیاد و سیستمشون رو دیباگ کنه، به مقیاس پذیریشون کمک کنه، مشارکت جامعه رو براشون بالا ببره و هر چقدر که مشارکت جامعه بالاتر بره احتمال موفقیت پروژه رو بیشتر می‌کنه. البته یه سری چیزا هست که باید بهشون ملاحظه کنیم. مثل اینکه توکن‌های هوش مصنوعی یه جورایی مثل میم کوین‌ها میمونن. از چه نظر؟ یکی به خاطر اینکه خب اینا خیلی زیادن و از اون طرف کاربردشون ممکنه اونجوری که فکر میکنیم خیلی هم عمیق و ویژه نباشه. برای همین میتونن که خیلی پرنوسان و از اون طرف پر ریسک باشه. و از اون طرف هم چون که این هوش مصنوعی‌ها هر تصمیمی که بگیرن و میان و طبقش یه سری تغییرات انجام میدن و کامل مسیر رو جابجا میکنن، برای همین اگر یک خطایی انجام بدن یهو میتونه که خیلی پیامدهای بزرگی داشته باشه و کامل میتونن که یه پروژه رو بسازن یا نابودش کنن و اینکه ممکنه یهو بزنن ما رو نابود کنن. برای همین از جهت اخلاقی هم یه سری سوال‌ها پیش میاد و اینکه اگر که این هوش مصنوعی بیان و یه سری تصمیمات اشتباهی رو بخوان که بگیرن ممکنه که کلاً باعث بشه که الگوریتم با شکست مواجه بشه و این در نهایت ضررش تو چشم سرمایه‌گذارها بره. خب حالا سوال اینجاست که پس چجوری میتونیم اون پروژه هوش مصنوعی خوب رو که در نهایت بهمون قراره که خیلی سود بده و خیلی پتانسیل رشد داره رو شناسایی کنیم؟ خب این کار گفتنش راحته اما انجام دادنش همونطور که دیدیم سخته و وقتی که بازار پر از پروژه‌های هوش مصنوعی ما باید که بیایم و اینها رو شناسایی کنیم و اینجا من میخوام بهتون چند تا نکته و چند تا عامل تعیین کننده رو ارائه بدم که میتونه بهتون کمک کنه. پس اگر میخوای که اینها رو یاد بگیری دیگه برو یه قلم کاغذ بیار که آماده باشی. اولین نکته‌ای که مهم هستش اینه که اون پروژه‌ای که تو میای و انتخاب می‌کنی اون هوش مصنوعی باید بیاد و به یه مشکل خیلی مهمی بپردازه و باید بتونه که اون فرآیندهای موجود رو بیاد و به صورت خودکار پیشرفت بده و اون پیشرفتش هم خیلی چشمگیر بشه. اگه دیدید یه پروژه هوش مصنوعی هستش که این امکان رو داره، یعنی یه مسئله مهمی رو میخواد که بیاد و حل کنه و راحتش کنه و اینا، اون پروژه‌ای که قشنگ دیگه اونجا زیرش طلا خورد. اما نکته‌ای که داره چی عزیزان؟ این هستش که برای اینکه این مهم عملی بشه اون هوش مصنوعیمون
باید که یه تراز خیلی بالاتری رو از این حالت چت جی پی تی های پیشرفته داشته باشه. یعنی باید فناوریش خیلی پیچیده‌تر باشه و باید که بتونه که بیاد و با یه سری از پروژه‌های خیلی قوی و یه سری سیستم‌های هوش مصنوعی مهم بتونه که تعامل داشته باشه. و همچنین اون هوش مصنوعی باید خیلی منعطف و انعطاف پذیر باشه تا بتونه به همراه گسترش اون پروژه بیاد و قابلیت‌های خودش رو رشد بده و گسترش بده. برای همین باید یک نقشه کار واضحی رو بتونه که به مخاطبش ارائه بده و شما هم باید بتونید که طبق اون نقشه پیشرفتش رو اندازه‌گیری کنید و بسنجید و کامل نقاط عطفی که اون داره رو بتونید که توش شناسایی کنید. از اون طرف هم یه چارچوبی باید اون مجموعه داشته باشه که بتونه اون نگرانی‌های اخلاقی که ما داریم یا اون چیزهایی که ما به عنوان انسان برامون مهم هست رو تامین کنه. و کلا اینکه اگر شما بیاید و راجع به اون تیمی که پشت این پروژه هوش مصنوعی بوده و دلایلی که اونا اومدن و این رو ساختن رو بتونید که ارزیابی کنید، این خیلی خوب هستش. اگر این مواردی که بهتون گفتم یه پروژه دارا بود، شما دیگه اون موقع با خیال راحت میتونی که بیای و روش سرمایه گذاری کنی و انتظار داشته باشی که یه سود خیلی سرسام آوری رو بیاد و بهت اون پروژه بده. و اینکه میتونی یا به جاش بیای و به جای اینکه این آیتم ها رو خودت اندازه‌گیری کنی، بیای و از یه سری پروژه‌های هوش مصنوعی برای اینکه بخوای بیای و بهترین پیشنهادها رو پیدا کنی استفاده کنی. که این قضیه باز خودش یه قضیه خیلی جالبی حساب میشه. خب برای اینکه بتونید که این پروژه رو راحت‌تر هم پیدا کنید، ما هم میتونیم که توی این کانال بهتون کمک کنیم و پس حتما توی این کانال ما عضو بشید و محتواهایی که ما میذاریم توی این زمینه رو دنبال کنید. حالا نوبت شماست. آیا ما شاهد یک موج نو از هوش مصنوعی هستیم یا باید خودمون رو برای نابودی اونم از نوع دیجیتالش آماده کنیم؟ نظر خودتون رو برای ما کامنت کنید. حالا یه موضوع مهم دیگر رو بهتون بگم. تو همین ویدیویی که الان رو صفحه بهتون نشون میده ما اومدیم و بهترین ارزهای دیجیتال بازار رو با دلیل و مدرک انتخاب کردیم و هم از نظر زیرساخت و هم از نظر تکنیکال بررسیش کردیم تا بتونی انتخاب بهتری داشته باشی و سردرگم نشی که الان چه ارزی بخریم، بتونیم بیشتر روش سود بکنیم. هیچ 100% تو بازار نیست، اما همیشه باید دنبال بهترین باشیم. دمت گرم باشه همراه ما بودی، کار درسته